سلام به روی ماهت. امروز روز 22 چالش شکرگزاریمونه و میخوام همین اول کار یه نفس عمیق بکشی و فقط به یه جمله فکر کنی. خدایا برای حضورت در همین لحظه سپاس. میخوام توی این قسمت با هم یه جور شکرگزاری عاشقانه و عارفانه داشته باشیم. یه جور لمس کردن خدا، نه از دور، نه با فاصله. یه حضوری که الان همینجا توی نفسهات، توی تپش قلبت، توی آرامشت هست. لطفاً تا آخر این پادکست با دل و جان همراه باش. اگه میتونی چشماتو ببند، نفسهاتو آروم کن و بذار این کلمات مثل یه نور نرم توی وجودت پخش بشه. خدایا، توی این لحظه‌ای که دارم این کلمات رو میگم، حس میکنم که بودن تو مثل یه هوای لطیف، مثل یه نور آروم، همه جا و همیشه باهامه و همین حس حضور تو به هم آرامش عمیقی میده که از هیچ کس و هیچ جای دنیا نمیتونم بگیرم. و ممنونتم که حتی وقتی من حواسم پرته، تو باز همون جایی که همیشه بودی و هیچ وقت منو تنها نذاشتی. و این همراهی بی صدا ولی پررنگ یه جور عشق الهیه که هر روز بیشتر تو دلم جا باز میکنه. و چقدر خوبه که میدونم حتی ساده ترین لحظه هم زیر نگاه و رحمت تو معنا پیدا میکنه. خدایا، هر بار که برمیگردم سمتت، انگار یه سفر تازه توی دلم شروع میشه. سفری که با یه آه آروم آغاز میشه و با یه حس از جنس امنیت ادامه پیدا میکنه. و ممنونتم بابت این توانایی که بهم دادی تا با بستن چشم‌هام بتونم تو رو دوباره حس کنم. خدایا، ازت ممنونم که حتی وقتی ذهنم پر از فکر و آشوبه، رحمت تو مثل یه چتر مهربون بالای سرمه و همیشه یه چیزی توی دلم آرومم میکنه و میگه تو تنها نیستی. و همین جمله بی صدا اما محکم امید رو دوباره به هم برمیگردونه و اجازه میده روزهای سخت رو هم با یه جور آرامش عبور کنم. و چقدر خوبه که رحمتت بی قید و شرطه و منو هر بار میپوشونه. حتی وقتایی که خودم فکر میکنم لیاقتش رو ندارم. خدایا، ازت ممنونم که پیام‌هات رو به شکل‌های مختلف تو زندگی میشنوم. گاهی توی سکوت عمیق، گاهی توی تلنگر کوچیک، گاهی توی حرف آدم‌ها و حتی گاهی وسط گریه هام که یه حس آروم توی دلم میگه من هستم. و چقدر قشنگه که راه ارتباط تو با من فقط صدا نیست، نوره، الهامه، حضوره. و من هر روز بیشتر میفهمم که تو همیشه با زبانی صحبت میکنی که روح هم میفهمه.
خدایا ازت ممنونم برای اون لحظه های ناگهانی خلوص که بدون هیچ دلیل خاصی قلبم گرم میشه. انگار دستی از نور روی شونه هام میشینه و بهم آرامش میده. و همین حس گرم، همین لرزش لطیف توی قلب نشونه ی حضور توه. و این لحظه های ناب همیشه بیشتر از 1000 تا دلیل و برهان منو قانع میکنه که تو از چیزی که فکر میکردم خیلی بهم نزدیکتری. خدایا ممنونم که حتی وسط سخت ترین روزها یه نیروی نامرئی هست که منو سر پا نگه میداره. و من خوب میدونم اون نیرو فقط از تو میاد. و چقدر زیباست که تو حتی از سکوت تلخم، از گریه هام، از گم شدن هم عبور میکنی و به هم قوت میدی و گاهی اونقدر آرومم میکنی که حتی متوجه نمیشم چطور دوباره سرپا شدم. و این یعنی حضور تو، حضوری که عمیقه، مهربونه، خداگونه است. خدایا برای اون هدایت‌های بی صدا ممنونم. راهنمایی‌های لطیف، تلنگرهای آروم، نشونه‌هایی که فقط دل من میفهمه. و چقدر قشنگه که هر بار گیج و سردرگم میشم یه چیزی توی درونم منو سمت بهترین راه هدایت میکنه. و من میدونم اون صدای آروم، اون حس درست، اون روشنایی کوچیک هدایت نرم و عاشقانه توه. خدایا ممنونتم که بهم یاد دادی هر بار سختی اومد نترسم، ناامید نشم، فقط آروم بشم و به تو تکیه کنم. و چقدر این مهارت آروم بودن در لحظه زندگیم رو نجات داده و باعث شده تصمیم هام از ترس نباشه، از ایمان باشه. و من امروز میخوام ازت تشکر کنم که توی این دنیای پرشتاب آرامش رو یادم دادی و کنارم موندی. خدایا برای حضور عاشقانت، برای اینکه هر بار صدات میزنم جوابم رو توی قلبم میدی، برای اینکه ازم دور نمیشی و منو به خودم واگذار نمی کنی، برای اینکه عشق تو یه عشق بی قید و شرطه، برای اینکه بودن تو باعث میشه به زندگی ادامه بدم. برای همه اینها و هزاران دلیل نگفتنی دیگه ازت سپاسگزارم و میخوام امشب رو با یه عشق پاک، یه لبخند آروم و یه حس عمیق از حضور تو تموم کنم. اگه تا اینجای پادکست همراه من بودی، ازت میخوام همین الان توی کامنت ها بنویسی خدایا ممنونم که همین حالا کنارمی. این جمله فقط یک جمله ساده نیست، یه اعلام حضور قلبیه و امیدوارم امشب حضور خدا رو توی وجودت با تمام عمقش احساس کنی.
مرسی که این مسیر قشنگ رو با من طی می‌کنی. شبتون پر از نور و آرامش خدا. تا قسمت بعدی مراقب دلت باش.